An Afghan doctor is expecting more women to return to work in her country. Malalai Rahim Faizi has recently been appointed as the physician-in-chief of Afghanistan's biggest maternity hospital. She is the first female doctor appointed to such a post since the Taliban's takeover in August last year. در یک زمان معینه که یک تحول سیاسی در افغانستان آمد، ما در پرابلم دچار بودیم و با مشکلات زیاد مواجه بودیم. در مجموع به آینده من خوشبین هستم. 443 نفر کارمند است در شفاخانه، هم پرسنل فنی ما، هم پرسنل غیر فنی. در مجموع اگر به حساب فیصدی بگیم تقریبا 95% استاف ما پرسنل زن است. زمانی که طالبان آمدن یعنی کدام تغییرات بنیادی یا کدام تغییرات کیفی در شفاخانه چی نشده، تمام استاف، تمام شفاخانه، تمام پرسنل زنانه ما به وظیفه خود حاضر هستند و ما هر نوع مریضی که پرابلم زنانه دارد در بخش نسایی و اولادی و او را میپذیریم و پرابلمش حل میسازیم. اینطور کدام تغییر واضح وجود ندارد. در بخش صحی که من بخوایم تمام شفاخانه را به حساب خبر هستم، خصوصا شفاخانه میٹرنٹی یا شفاخانه هایی که در ولادت صورت میگیره، یعنی تمام کارمندانشان به شکل منظم شفاخانه میان، شبای نوکری دارن به شکل منظم، نوکری خود اجرا میکنن، یعنی کدام ممانعت تا کدام پرابلم مشکل در قسمت نیست. باورمند هستم که انشالله این زمینه زیادتر به دیگه بخش‌ها هم مساعد شود که دکتر صاحب غیر از دکتر صاحب که خانمایی که در دیگه بخش‌های کار میکنن، مثلا بخش اقتصاد است، اجتماعی است، بخش حقوقی است، بخش ادبیات است، زمینه برشون مساعد شود تا اونا هم کار بکنن. After the withdrawal of US-led troops in late August 2021, the Taliban administration has ordered female government workers to stay at home, except for those in the health sector and some teachers. Public universities are closed, and girls may not attend school beyond the 7th grade. According to officials, female employees of the former government continue to receive salaries while staying at home. Salaries at the hospital have been paid by the International Committee of the Red Cross for the past 2 months. The ICRC also provides medicines and medical equipment to another 9 hospitals in Kabul.